بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت میکنیم دوستان عزیز، و مسائل قرآنی همون مسائل مهم و شیرینی هست که باید هر مسلمان به کمال دلچسپی و محبت و رغبت به آن گوش دهد تا از همین چشمه های زلال قرآنی خود را سیراب سازد. ببینید دوستا، خداوند متعال در قرآن عظیمشان در مسائل مختلف برای ما انسان ها مسائل مختلف را بیان نموده است. در آیات مختلف، در سوره های مختلف خداوند مسائل مختلف را برای ما انسان ها بیان نموده است و هدف تمام مسائل قرآنی دوستان عزیز است که ما مسلمانان به قرآن رجوع بکنیم و انسان ها به شکل عام به مفاهیم قرآن پی ببرند تا به او ایمان بیاورند. فرق بین ما و غیر مسلمان ها در میست دوستا که ما به قرآن ایمان داریم و به ایمان داریم که قرآن کلام خداوند هست و هر چیزی که خداوند در این کتاب فرموده است او حق هست، هیچ شک و شبهه در او وجود ندارد. لذا ما باید در قرآن کریم توجه بکنیم و در مطالب قرآن باید عمیق شویم تا بدانیم که خداوند در همین آیات و در همین سوره های مبارک چی فرموده است و از ما چی خواسته است. ما نمیتونیم که تمام مسائل قرآن را درک بکنیم یا پی ببریم. یکی از معجزات قرآن همین است که هر قدر انسان در هر آیه قرآن کریم و حتی در هر کلمه قرآنی، در هر جمله قرآنی، در هر عبارت قرآنی فکر کند، باندیشد، عمیق برود، به همون اندازه مسائل جدید این کتاب الهی را پی میبرد، به دست میآورد. چرا؟ این از جمله اعجاز قرآن است. خداوند متعال خواسته است که باید انسانها در زمانهای مختلف و در جاهای مختلف بتوانند که قرآن را به اما اندازه فهم خود تفسیر بکنند. لذا دوستا ببینین در کتاب‌های تفسیر ما تفاسیر مختلفی داریم که هر عالم به مشیوه خاصش کتاب الهی را تفسیر کرده است. مثلا در گذشته ها از مشهورترین مفسرینی که در قرنهای نزدیک به قرنهای اولی بود یا خیر القرون بود، امام طبری رحمت الله علیه است که تفسیرش به نام تفسیر طبری یاد می شود، یا مفاتیح الغیب تفسیر دیگری است، یا مثلا تفسیر ابی حیان هست، تفسیر ابن کثیر هست از مشهورترین تفاسیر، تفسیر الدر المنثور الامام سیوطی رحمت الله علیه است، تفسیر امام قرطبی رحمت الله علیه است، تفسیر ابی سعود هست. این همون تفاسیر است که هر عالم قرآن عظیمشان را به مشیوه خود تفسیر کرده است. اگر ما به فکر بکنیم که چرا یک تفسیر نیست که با ما اکتفا بکنیم، در اینجاست که خداوند متعال برای هر عالم از علمای امت اسلامی و هر عالم دین خداوند یک استعداد خاصی داده است که باید مسائل دین را با مشکل خاصش تفسیر و ترجمه کند. و یک نقطه قابل یادآوری است دوستا، او است که ما در قرآن کریم چند مسئله داریم. یکی مسائل است که او را به نام ثوابت القرآنی یاد میکنه. ثوابت یعنی چیزهای ثابتی از دو تغییر و تبدیل نمیاد. اگر هر قدر مفسرین زیاد شوند
و هر قدر مفسرین تفسیر قرآن عظیمشان را بکنن، باز هم در این مسائل اختلاف وجود ندارد، ثابت است. مثلا از جمله ثابت قرآن کریم مسائل ایمانیات هست، مسائل عقیده هست. مسائل ایمانیات هست و مسائل عقیده هست. و یکی از مسائل ایمانیات و عقیده مثلا ختم رسالات الهی است. ختم رسالات الهی است، یعنی رسالت های خداوندی به پایان رسیده است و آخرین این پیغمبرا کی بود؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم بود. آخرین پیغمبرا رسول الله صلی الله علیه وسلم بود. ببینید این رابطه ما آیتی را که خداوند متعال در این رابطه فرموده است در سوره الاحزاب. در سوره احزاب است دوستا. سوره احزاب جزء چند قرآن میه؟ بله، در جزء 21 و جزء 22 قرآن سوره احزاب است. در سوره احزاب خداوند متعال چی میفرماید؟ ببینید آیه 40: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سوره احزاب آیه 40 و سوره احزاب در جزء 21 و 22 قرآن کریم موجود هست. پس ببینید در آیت خدا چه فرمود. اول گفت که ما کان محمد، یعنی محمد صلی الله علیه وسلم. محمد نام پیغمبر علیه السلام هست. بعد از خدا چی میفرماید که ولکن رسول الله و خاتم النبیین. این پیغمبری که نامش محمد هست، این رسول الله هست، از جانب خداوند فرستاده شده است. یک صفت. صفت دومش چیست؟ صفت دومش چیست که و خاتم النبیین. اول پیغمبر است، دوم آخرین پیغمبر ها هست، خاتم النبیین. خب ما باید به چه بکنیم؟ فکر بکنیم که از جمله ثوابت قرآن کریم، یعنی چیزهایی که ثابت هست، دو تغییر تبدیل آمده نمیتواند، دو اجتهاد صورت گرفته نمیتواند که ما را به معانی دیگر تفسیر و ترجمه کنیم. پس در این آیت ثابت شد که محمد صلی الله علیه و سلم خاتم النبیین هست. دیگر نقطه پایانی رسالت های الهی هست. نقطه پایانی رسالت های آسمانی هست. دیگر پیامبرا بعد از محمد صلی الله علیه وسلم مبعوث نمی شوند، در این دنیا نمی آیند و همین پیغمبر است که او را چی است؟ او را خداوند متعال برای ما معرفی کرده که دیگه آخری پیغمبر است، بعد از دیگه پیغمبر نمی آید. خب ما گفتیم که موضوع ثوابت قرآن کریم. دین چیه ثوابت قرآن کریم؟ ثوابت قرآن کریم در این آیت است که تمام مسلمانان، تمام مفسرین، تمام امت اسلامی از زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم تا روز قیامت ایمان ما همیست که محمد صلی الله علیه و سلم خاتم الانبیاء و المرسلین هست. دیگر سلسله پیامبرا به پایان رسیده. دیگر هیچ کسی ادعای نبوت، رسالت، پیغمبری کرده نمیتواند. اگر کرد او شخص دروغگو و کاذب هست. اگر کسی دعوای پیغمبری کرد، حالا شما میبینید در بعضی جاها شاید شنیده باشین فلانی شخص دعوای پیغمبری کرد، گفت که ما پیغمبر هستم، برای ما وحی میاد. این پیغمبر نیست، این شیطان هست. کسی که دعوای پیغمبری بکند در همین عصر و زمان او شیطان هست. چرا؟ به خاطر از که سلسله رسالت های الهی به پایان رسیده است. دیگر نیازی نیست که پیغمبر دیگر بیاید. پس این آیت از جمله چیست؟ از جمله ثوابت قرآنی هست. از جمله ثوابت قرآنی هست. این یک نمونهش بود که خدمت شما عرض کردم.
مثلا از جمله ثوابت قرآنی چیست که اولین پیغمبرا آدم علیه السلام هست. اولین پیغمبرا آدم علیه السلام است و از مشهورترین پیغمبرا ابراهیم علیه السلام است، نوح علیه السلام است، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام و رسول الله صلی الله علیه وسلم و دیگر پیغمبرانی که خدا اونها را مبعوث کرده. این پیغمبرها هست، دو هیچ شک شبهه‌ای نیست. اگر یک کسی امروز بگوید که خدا نخواسته عیسی علیه السلام پیغمبر نیست یا موسی علیه السلام پیغمبر نبود یا مثلا نوح علیه السلام یا ابراهیم علیه السلام، این چیز یک ادعای کاذبی است، یک عقیده مزخرف و فاسده هست. ما میگیم که کلش پیغمبرها بود، همش، و پیغمبری اونها ثابت شده است. از جمله ثوابت دین هست، از جمله ثوابت دین هست. این هم مسائل است که قرآن برای ما چی کرده است؟ بیان نموده است. قرآن کریم را برای ما بیان نموده است. و از جمله ثوابت قرآن کریم دوستان مسائل ایمانیات بر شما خدمت شما عرض کردیم که مثلا وجود فرشتگان از جمله ثوابت دین هست. فرشتگان هست در این جهان، خدا اونها را آفریده است از نور، از جمله ثوابت دین هست. اگر کسی بگوید فرشتگان وجود ندارد یک خیال است، نه خیر، خیال نیست بلکه حقیقت است و ما به او ایمان داریم که به فرشتگان هست. چرا؟ به خاطر از که خداوند متعال در آغاز قرآن می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. و اذ قال ربک للملائکه. ببینید ملائکه چی است؟ یعنی فرشتگان. پس وجود فرشتگان از جمله ثوابت دین است. ما ایمان داریم که فرشتگان هست که از مشهورترین فرشتگان جبرئیل علیه السلام است، اسرافیل علیه السلام است، میکائیل علیه السلام است. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال. ببینید، عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال، فرشتگان و پیامبران و جبرئیل و میکائیل علیه السلام. این چیز یعنی این وجود فرشتگان از ثوابت دین هست، از جمله ایمانیات هست، حتی از جمله ارکان ایمان هست که ما باید ایمان داشته باشیم. به چی؟ به وجود فرشتگان. از جمله ثوابت دین هست که دی اجتهاد دیگه گنجایش نداره. یک کسی بلند شو بگوید که ما اجتهاد کردیم و به این نتیجه رسیدیم که فرشتگان نیست. آیا گپ معقول است؟ نه خیر. تا روز قیامت هیچ کسی اجتهاد کرده نمیتواند و این ادعا را کرده نمیتواند که فرشتگان نیست، بلکه هست که از اولوالعزم فرشتگان جبرئیل علیه السلام است که مسئولیت رساندن وحی الهی را به پیغمبرها دارد. جبرئیل علیه السلام وظیفه‌اش چیست؟ است که وحی الهی را به پیغمبرها میرساند از جانب خداوند. مثلا میکائیل علیه السلام وظیفه‌اش چیست؟ وظیفه‌اش تقسیم ارزاق هست، یعنی رزق در بین بنده‌های خداوند تقسیم میکند. او مسئول چیست؟ ارزاق هست. و اسرافیل علیه السلام مسئول نفخ فی الصور هست، یعنی نفخ فی الصور وقتی که در روز قبل از روز قیامت در همون سوری که خداوند برای اسرافیل علیه السلام داده است، وقتی که دو یعنی صدای خدا میدهد و او صدا میدهد، این چی است؟ فرشته است که خداوندی را به خاطر از می وظیفه آفریده است و دیگهش ملک الموت است و دیگه فرشتگان. پس ایمان داشتن به فرشتگان از جمله ثوابت دین هست. ما ایمان داریم ولو که ندیدیم این چیزا را. یعنی بعضی چیزایی است که او را آدم میبینه ولی چیزایی است که او را نمیبینه ولی ما ایمان داریم. شاید کفار ایمان نداشته باشند که فرشتگان هست. و سوم چیزی که از جمله ثابت دین است وجود یک مخلوق است که او را جن میگوین، جنیات.
جنیات. این هم از جمله ثابت دین است که یک مخلوقی هست در روی زمین که او را جنیات میگویند. جنیات هم خداوند اونها را آفریده است قبل از انسان ها. مثل که در حدیث آمده است خداوند فرشتگان را از نور آفرید، جنیات را از آتش آفرید، انسان ها را از گل و یا از خاک آفرید. این چیز از جمله ثابت دین هست که دو شک شبهه نیست. اگر یک کسی منکر شود که نه خیر جنیات نیست، یه مسائل تخیلی است، نه خیر ما میگیم تخیلی نیست، سوا خداوند گفته که چی است که جنیات موجود است. ما در قرآن کریم سوره داریم به نام سوره جن. ببینید سوره جن در سوره چیست؟ در جزء 30 هست سوره جن، در جزء 30 بعد از سوره نوح و قبل از سوره مزمل. سوره الجن، سوره الجن. قل اوحي الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. اوحي نفر من الجن، نفر من الجن. یعنی خداوند متعال گفت ما ندیدیم این مخلوقه، ندیدیم و نه لمس کردیم و نه تماس داریم امروش، ولی ایمان داریم که این مخلوق هست. کی گفته است؟ خداوند متعال برای ما گفته است. و در آیه دیگری خداوند میفرماید که و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ما نیافریدیم انسانها و جنیات را مگر به خاطر چی؟ به خاطر عبادت. الا لیعبدون، این به معنی است که الا لیعبدونی، یعنی عبادت مرا بکنن. خداوند متعال میگوید انسانها و جنیات به این خاطر آفریده شده است که عبادت مرا بکنن، یعنی عبادت خداوند متعال بکنن. پس این از جمله ثوابت دین هست. و از جمله ثوابت دین روز قیامت هست دوستا. روز قیامت است که خداوند متعال در سوره های مختلفی از این روز یاد کرده است. مثلا در سوره تکویر خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، اذا الشمس کورت و اذا النجوم انکدرت و اذا الجبال سیرت تا آخر سوره. پس وجود روز قیامت و نشانه های قیامت از جمله ثوابت دین است که ما ایمان داریم که روز قیامت هست، روز محاسبه است، روز پرونده اعمال انسان ها و بنده های خداوند است که بعضی ها به بهشت میرون و بعضی ها به جهنم میرون. پس این بعضی مسائل است دوستا که خدمت شما عرض کردیم که را علما از جمله ثوابت قرآنی میگوین که ما با ایمان داریم و این حق است و حقیقت است و دیگه هیچ شک شبهه نیست. با آخر برنامه رسیدیم، با امید از که بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.